اطلاعیه دبیرخانه شورای ملی مقاومت 13 آبان 1392. اعدام جنایتکارانه شیرکو معارفی زندانی سیاسی کرد به دست دشخیمان خامنه‌ای پس از تحمل 5 سال شکنجه در زندانهای رژیم. مقاومت ایران جامعه جهانی را به محکومیت قاطع اعدام‌ها در ایران فرا می‌خواند و خواستار ارجاع پرونده جنایات این رژیم به شورای امنیت ملل متحد است. سحرگاه دوشنبه 13 آبان دشخیمان رژیم آخوندی زندانی سیاسی کرد شیرکو معارفی 32 ساله اهل بانه را پس از تحمل 5 سال حبس و شکنجه در زندانهای قرون وسطایی رژیم اعدام کردند. دستگاه قضایی آخوندی او را که مانند سایر زندانیان از هر گونه روند عادلانه قضایی محروم بود به خاطر هواداری از سازمان کمله به اتهام آخوند ساخته محاربه و مجازات اعدام محکوم کرده بود. ارگانهای بین المللی چون عفو بین الملل برای توقف این حکم سبوانه فراخوان داده بودند. اعدام شیرکو معارفی تنها 9 روز پس از آن بود که 18 زندانی سیاسی کرد و بلوچ در زندانهای زاهدان، ارومیه و سلماس به اتهام محاربه به دار آویخته شدند. حبیب الله گلپریپور 29 ساله و رضا اسماعیلی مامدی 34 ساله از زندانیان سیاسی کرد بودند که به اتهام محاربه اعدام شدند. در همین حال زانیار و لقمان مرادی 25 و 27 ساله 2 زندانی سیاسی کرد دیگر در زندان گوهردشت در آستانه اعدام قرار دارند. افزایش امواج اعدام به ویژه زندانیان سیاسی نشان می‌دهد که پراکندن توهم اعتدال و میان روی در این رژیم قرون وسطایی تا کجا فریبکارانه و پوشالی است. رژیم آخوندی ناتوان از مقابله با انبوه بحران‌های مرگبار داخلی و بین‌المللی گریبانگیرش و در حالی که جنگ گرگ‌ها هر روز ابعاد و عمق بیشتری می‌یابد با افزایش سرکوب به ویژه مجازات وحشیانه اعدام تلاش می‌کند از بروز خشم مردم و سرنگونی محتوم خود جلوگیری کند. مقاومت ایران جامعه جهانی را به محکومیت قاطع این اعدام ها فرا می خواند و بار دیگر برخواست مؤکد خود برای ارجاع پرونده نقض وحشیانه حقوق بشر در ایران به شورای امنیت ملل متحد و قرار گرفتن سردمداران رژیم در مقابل عدالت به خاطر جنایت علیه بشریت تأکید می کند.